سلام بچه‌ها، خیلی خوش اومدید به یک ویدیو دیگه از کانال آموزشی دارک لرن. من علی ام و در این ویدیو در خدمت شما هستم. خب بچه‌ها، ادامه دوره شبکه برای هکرها رو داریم ضبط می‌کنیم و امروز اومدیم که درباره IP صحبت کنیم و مفاهیم IP و مک آدرس یا همون فیزیکال آدرس و لاجیکال آدرس رو بگیم. زیاد توضیح زیادی نمیدم و احتمالا این ویدیو یه ذره تایمش کمتر بشه، چون توضیحات بیشتری بخوام بدم امکان داره واقعا گیج بشین. برای همون یه در حد خیلی ساده میگم IP و مک آدرس چیه که فقط یه اطلاع کلی ازش داشته باشین. بعداً مفصل‌تر بهتون توضیح میدم و آره، چون بعد یه سری چیزا رو درک کنید قبلش، بعدش بهتون توضیح میدم. خب بچه‌ها، بریم هر چه زودتر سراغ ویدیو، وقتتون رو نگیرم. لیتس گو. خب بچه‌ها، اولین چیزی که میخوام دربارش توضیح بدم اینه که آدرس IP چیه. خب اگه تو ویدیو قبلی دیده باشین گفتم که آدرس IP دقیقاً همون آدرس کامپیوتر ما رو میده. مثلا اینکه و البته یه توضیح بهتون بدم، البته IP مخفف اینترنت پروتکله. خب یعنی بذارین بنویسم براتون. خب مخفف اینترنت پروتکل یه شناسه عددیه که برای هر دستگاهی اختصاص داده شده. یعنی چی؟ و بهش بچه‌ها به IP لاجیکال آدرس هم میگن. یعنی اگه یه وقت گفتن آدرس منطقی یا همون لاجیکال آدرس، منظورشون همون IP، آدرس IP ماه. خب بهتون گفتم آدرس IP دقیقاً همون آدرس کامپیوتر ماه. مثلا من میخوام آدرس خودمو بدم، میگم من مشهدم، خیابان امام رضا هم، مثلا کوچه رضا، ساختمان رضا. خب تا اینجا میشه IP آدرس من، یعنی من آدرسمو بهش دادم. و اصولا من بخوام با یک ارتباط برقرار کنم توی در سطح شبکه، باید حتما IP آدرسشو داشته باشم و اینا نمیتونم مثلا بهش چیزی بفرستم چون آدرسشو ندارم. و یه چیزی که بگم، دو نوع ورژن IP داریم. IP ورژن 4 داریم و IP ورژن 6 داریم که خب حالا درباره هر کدومش بعداً توضیح میدم. الان فقط بدونید که ما بیشتر با IP ورژن 4 استفاده میکنیم و ساختارش به این حالته. بذاریم برم توی پاورپوینت. خب ساختارش به این حالته که ما 4 تا عدد میدیم که با دات جدا میشن. این عددها همونطور که میبینید، مثلا 192.168.1.0. این مثلا، حالا بذارین اینو من مثلا 1 کنم، این مثلا IP کامپیوتر منه. خب و خب حالا IP خیلی مفصل تره. من فقط در حد اینکه یه کلیتی دربارش بدونید میخوام بهتون بگم و اینا خیلی خیلی مفصل تره و کامل بعداً دربارش توضیح میدم. ولی الان اگه بخوام توضیح بدم احتمالاً یه ذره گیج بشین و نتونم خوب اون چیزی که باید رو بهتون منتقل کنم. خب پس آدرس ما به همچین حالتیه. حالا این عددا میتونن چند باشن. این عددا هر کدوم از این بخشا میتونه از 0 تا 255 باشه. خب یعنی مثلا من یه آدرس IP مو مثلا میخوام 136 باشه، 168.1.1 مثلا. اوکی، و یه همچین حالتیه و 4 تا عدد رو کنار هم میذاریم و با دات از هم جداشون میکنیم. و این از آدرس IP ما که هر کدوم از این کامپیوتر همونطور که میبینید یه دونه آدرس منحصر به فرد خودشونو دارن و در کل میشه همون آدرس ما. حالا من تا ساختمون رو بهتون گفتم. اوکی، آدرس IP ما میشه مثلا آدرسمون تا ساختمون ما. حالا داخل ساختمون ما چند تا چی داریم؟ واحد داریم. حالا این که اون واحدا کدوم واحد منه، اونو چی مشخص میکنه؟ مک آدرس من مشخص میکنه یا آدرس فیزیکال من. بذارید براتون بنویسم. خب پس هر جا شنیدید مک آدرس یا آدرس فیزیکال، همونه، منظورشون همون مک آدرسه. خب مک آدرس من چیه؟ مک آدرس من دقیقاً میگه که من کدوم واحد میشینم از اون ساختمون. اگه ویدیوی قبلی رو دیده باشین، من درباره انواع شبکه صحبت کردم. شبکه لن رو فهمیدید چیه دیگه. شبکه لن، شبکه مثلا شرکت من میشه لن. خب یه کسی از بیرون شبکه میخواد برای من پیام مثلا بفرسته. اوکی، اول باید به شرکت بفرسته، درسته؟ پس اول باید آدرس شرکت رو داشته باشه که میشه IP آدرس شرکت من.
بعد اون شرکت من هزاران کامپیوتر داره، هر کدوم از اون کامپیوترها یک واحدن. یعنی مثلا بخوام با ساختمون تشبیهش کنم، هر کدوم از اون کامپیوترها یه واحدن. مثلا کامپیوتر من واحد مثلا 24. خب دارم با ساختمون مقایسهش میکنم. خب حالا من باید اون شخص بعد مک آدرس منو هم داشته باشه که بتونه برای من پیام ارسال کنه، چون اون تا ساختمونو با آی پی میتونه مثلا انتقال بده. از اونجا به بعد که کدوم واحد من میشینم اون مک آدرس مشخص میکنه، که مک آدرس یه همچین عددیه که در مبنای 16. حالا اگه مبنا رو بلد نیستین یه ویدیو که نه تو اینترنت سرچ بزنید، حتما مبناها رو بخونین، چیز زیاد سختی نیستش. که 6 تا عددن که در مبنای 16 کنار هم قرار میگیرن و 48 بیتن. و اینا اگه نمیدونین حتما برین درباره مبنا بخونین. و اینم که یادم رفت آی پی آدرس 32 بیتیه. و آره دیگه بچه‌ها نگاه کنین، این اعدادی که ما هست در مبنای 10. خب یعنی عددهای معمولی که ما استفاده میکنیم 1 2 3 4 تا مثلا 1000 و فلان، اینا همشون در مبنای 10 هن. و وقتی ما اینا رو میتونیم در مبنای 2 ببریم. خب و مثلا این عدد پایینش دقیقا همون یکی بالاییه. خب این دقیقا همون یکی بالاییه، فقط این در مبنای 10 و این در مبنای 2 و فرقش اینه. و این همونطور که میبینید 32 تا عدد کنار هم قرار گرفتن که میشه 32 تا بیت. هر کدوم از این عددها یه بیتن و هر 8 تاشون میشه یه بایت. اوکی، حالا اینا رو باید برین حتما دربارش برین، من خوب توضیح احتمالاً نمیدم بهتون. و آره خب مک آدرس هم بچا که به اختصار بهش میگن مک و خب مخفف مدیا اکسس کنترل ادرس، همونطور که میبینید M A و C. و خب این 6 تا گفتم بخش داره دیگه. خب این بچا 3 تا بخش داره این مک آدرس ما، ببخشید 6 تا بخش داره که هر کدوم از این بخش ها در مبنای 16 هستن. و 3 بخش اولش که میشه Organization Unique Identifier، این بخشش مشخص میکنه که یعنی این 3 تا بخش اول رو اگه مثلا شما به هر جا بدین مشخص میکنه که و یه چیزی بگم بچه‌ها، اینو بزنین قبلش بگم، مک آدرس شما انحصاراً مال سیستم شماست و هیچ کسی مک آدرس شبیه مک آدرس شما نیست. اوکی، مثلا توی ساختمون 2 تا واحد 2 نداریم که. اوکی، ولی آی پی آدرس شما یونیک یا مختص شما نیست، هی در حال تغییره. اوکی، اینو در نظر داشته باشین، آی پی آدرس دائما در حال تغییره. ولی خب مک آدرس شما نه، ثابته. از اول عمرتون تا آخر عمرتون یه مک آدرس کلا روی سیستمتون دارین و من اینکه سیستمتون رو عوض کنین که اون میشه مک آدرستون تغییر میکنه. و خب این 3 تا بخش اول مشخص میکنه که شرکت سازنده سیستم شما کیه. مثلا کامپیوتر من مثلا اینتله، الان من برم مثلا مک آدرسمو پیدا کنم، مک آدرسمو از توی مثلا سیستمم پیدا کنم و بدم به اینترنت، میگه که سیستم تو اینتله. چرا؟ چون کارت شبکه‌ام مال اینتله و مک آدرسش برای اینتله. 3 بخش بعدی مال هر کسیه، یعنی مال کامپیوتر مختص کامپیوتر شماه. 3 بخش اولش پس میشه اون شرکتی که ساخته و 3 بخش بعدی مختص کامپیوتر شماه و هیچ مک آدرسی با مک آدرس دیگه‌ای مشابه نیست. البته میتونید خب مک آدرستون رو عوض کنید و آی پی تون هم همینجوری عوض کنید، کلا میتونید عوض کنید، ولی خب در کلیتش اینجوریه که مک آدرس شما ثابته. ولی خب ما مثلا برای کار امنیت یا تست نفوذ میتونیم عوض کنیم و آره. خب اینم از مک آدرس. حالا من چند تا تفاوت ازش و بچا آی پی و مک آدرس کنار هم با هم کار میکنن تا مثلا پکیج شما به مقصد برسه. اوکی، امیدوارم یه درک کلی ازش داشته باشید. حالا بریم تفاوت فیزیکال آدرس یا همون مک آدرس و لاجیکال آدرس یا همون آی پی رو با هم بگیم. آدرس فیزیکی یا همون فیزیکال آدرس یا مک آدرس در لایه دوم مدل OSI کار میکنه. اگه مدل OSI رو توی جلسه پیش دیده باشین که همون لایه اترنت ماه در اونجا کار میکنه یا همون لایه دیتا لینک. و آره، و آدرس منطقی یا همون آی پی آدرس در لایه سوم در لایه نتورک یا اینترنت کار میکنه. البته توی OSI نتورک و توی TCP IP اینترنت. و خب آدرس فیزیکی ما همیشه اینو گفتم، آدرس فیزیکی ما یا همون مک آدرس ما همیشه ثابته، اما آدرس
لاجیکال یا آی پی آدرسمون دائما در حال تغییره. اونم به دلیل اینه که حالا بعداً بهتون توضیح میدم اینو چرا اینجوریه و کامل درباره آی پی صحبت میکنیم، ولی خب الان فقط خواستم یه دید کلی بهتون بدم. و یه چیز دیگه این که ما آی پی هامون یه رنجی دارن. خب مثلا توی آی پی های ما، خب آی پی شرکت، مثلا شرکت ما، خب این قسمتش ثابته. بذارید مشخص کنم. این قسمتش، حالا این اومد جلوش، در کل این عدد اول و دوم و سومش ثابته و این متغیره. یعنی اگه این کامپیوتر رو نگاه کنین، این یکه، بعد این شده 2، بعد این شده 3، بعد این شده مثلا 10. البته مهم نیست به ترتیب باشه ها. آدرس دی توی مثلا شبکه لن من، خب اومدم به هر کدوم از اینا یه آی پی آدرس دادم. خب و حتما نباید مثلا تا 4 پر نشده نمیتونیم بریم 10، نه اینجوری نیست. از 3 مثلا میریم 10، اوکی، و میتونیم آدرسشو مثلا اینو اصلا بکنیم 100، اوکی، و اصلا ربطی به این نداره که حتما به ترتیب آدرس دهی بکنیم. خب حالا ولی خب یک کلیتی که وجود داره اینه که 3 تا بخش اولش مشخصه. این 3 تا بخش اول مشخص، البته ممکنه 2 تا بخش اول باشه یا بخش اول باشه. من یه کلیتی دارم میگم. این الان توی این شرکت مثلا 3 تا بخش اول مشخص میکنه که این کامپیوتر مال این شرکته. یعنی اگه من اینجا رو تغییر بدم بشه 18، دیگه این کامپیوتر مال این شرکت نیست. چرا؟ چون 3 تا بخش اولش فرق میکنه یکی از بخشاش توی 3 تا بخش اول. و اوکی، و الان این ارتباطش با اینا دیگه قطع میشه. اوکی، این یه همچین حالتی. و یه چیز دیگه ای که هست اینه که این بخش آخر مختص هر سیستمیه. مثلا این سیستم 1 منه، این سیستم 2 منه، این سیستم 10 منه و این سیستم 3 منه و هر کدوم از اینا توی شبکه من هستن. یعنی میگه که این توی شبکه من اولین سیستممه، مثلا این دومی سیستممه، سومی، دهمی مثلا. اوکی، یه همچین حالتی. و اگه من این تصویر رو براتون نشون بدم، نگاه کنین اینجا 192.168.1. اوکی، همه اینا دات یکن، یعنی اینا کلشون توی یه شبکه لنن. اوکی، یعنی مال یه شرکتن. و اگه اینو نگاه کنید 192.168 اینجا 100. اوکی، و این میگه که یعنی مال یه شرکتی دیگه است. این کامپیوتر با این کامپیوتر ارتباط نداره چون توی یه شرکت نیستن، توی یه شبکه لن نیستن. اوکی، و بیرون از یعنی اینا هر کدومشون یه شبکه لن جداه. من اینکه اینجوری ارتباط برقرار کنن. اوکی، یه همچین حالتی. و توی بچهای شبکه لن ما اصولا فیزیکال آدرس به کار میاد. یه جنبندی بکنم، اینکه الان بهتون گفتم من میخوام به کامپیوتر دیگه دسترسی پیدا کنم. مثلا من از اینجا میخوام دسترسی پیدا کنم به این. خب اول اینکه آی پی شرکت رو میزنم. بعد از اینکه آی پی شرکت رو زدم، بعد مک آدرس اینو هم داشته باشم. یعنی من تا اینجا آی پی به کارم اومد، تا ساختمونه آی پی به کارم اومد. حالا کدوم از این واحدهای دیگه چی باید بزنم؟ بعد مک آدرسش رو داشته باشم. و این یه کلیتی. حالا اینکه مثلا ممکنه گیج شده باشین که خب این شرکت من یه دونه آی پی داره و چرا اینا که با مک آدرس کار میکنن، اینا هر کدوم از واحدن، چرا خودشون باز یه آی پی دارن؟ حالا اینا رو بعداً من مفصل‌تر کامل بهتون توضیح میدم. در حالت کلی یه دیدی داشته باشید که خب آی پی چی کار میکنه. آی پی آدرس دهی رو انجام میده، مک آدرس هم همون آدرس دهیه، فقط اینکه تو شبکه لنمون به کار میاد. و آره دیگه، مثلا این کامپیوتر الان میخواد با این کامپیوتر ارتباط برقرار کنه و مکش رو داشته باشه، آدرس مکش رو داشته باشه تا بتونه براش پکیت بفرسته و این گونه. خب از این بیشتر توضیح نمیدم درباره اینا. حتما به بچه‌ها اگه میتونید تحقیق کنید یا اگه سوالی دارین حتما ازم بپرسین و در کل این قسمت امیدوارم خوب فهمیده باشید. و بعدش میریم درباره سخت افزارها یکم توضیح میدیم که دیدتون نسبت به این آی پی ها بهتر شه. بعداً مفصل‌تر درباره آی پی ها صحبت میکنیم، پرایوت، پابلیک و استاتیک و داینامیکش. آی پی ورژن 6 هم صحبت میکنیم. فقط خواستم یه دید کلی نسبت به اینا بهتون بدم و امیدوارم که خوشتون اومده باشه و امیدوارم که استفاده کافی رو ازش ببرین. و تا ویدیو بعدی، بدرود.